میکنم آغاز با نام خدا، حمد میگویم بر روح مصطفی. حمد بهد آن خدای پاک را، آنکه جان بخشید مشت خاک را. با نام یاد خدای مهربان. سلام، برنامه نوبت کتابخانه است و امروز ما با سر یک موضوع دیگر با شما صحبت خواهیم کرد. البته محور این صحبت همیشه کتاب، دعوت به کتابخوانی و مطالعه است و در مهمانی ما امروز قرار دارند یک بانی محترم شهریه احتمزاد. ولی ما به برنامه خیلی خوش اومدید. تشکر که دعوت ما رو پذیرفتید. نه بس از اونه که سرکار بودید و در سفرها بودید به حرف ما نگفتید. بگید که امروز چه حال و احوال دارید و زندگیتون در این شهر چگونه سپری می شود؟ زندگی من مثل دیگران، مثل انسان هایی که مثلا زندگی عادی دارن. من به حیث یک خانمی هستم که همیشه یک زندگی آرام داشتم، یک زندگی مثلا هرچند که به اصطلاح شاعران میگوین مرا، ولی من زندگی شاعرانه نداشتم، زندگی مادرانه داشتم، زندگی خانوادگی، زندگی مثلا مادر کلانی. یعنی همیشه کوشش کردم که در یک فضای آرام باشم. قبول کرد زندگی رو اون طوره هست، زندگی اون گونه که هست اون برای من زندگی است، چون که زندگی میگذرد میرود. من خواهم نخواهم که پیر شدم و پیر میشم و دیگر بازگشت نیست. برای همین کوشش میکنم که من همین مثل دیگر مادرانی که چطور قبول میکنید این پیری رو؟ بعضی خانم ها خیلی سخت شاید قبول کنن، مخصوصا اونایی که از زمان شهرت دارن، قلمکش هستن. من میدونم، من از دوگانه های هم قلم هایی دارم که خیلی سخت قبول کردن. حتی همون روزی که همین جشنی همین 60 سالگی و 70 سالگی من اونا رو تبریک کردم، با من قهری شدن. من بودم که چرا قهری میشه؟ این نفهمن آدما. با من مهریسا خیلی شاعرای خوبمون، خیلی واقعا زنی با معرفت و کتابخوان. گفت که حال من بعد در برابر این خیلی شوخ است، گفت که حال من یه بار دیگه شوهر کردنی. تو چرا این خیلی میگی؟ معلومه چرا مردم سخت قبول میکنن، مخصوصا مردم ایجادخور؟ برای من این یک چیزی مقرری است. آخه خواهیم نخواهیم این میشه، خواهید نخواهید همین گونه میشد. لیکن بسیار خانم‌ها این خیلی اصلا تحقیر میحسابن. برای من عجیب است. ما از ده اومدید به شهر؟ بله، من در شهر تولد شدم. برای همین نام من همین شهریه مربوط به شهر است، چون که پدر و مادرم این جامعه خواندن و من تولد شدم. دیگر من در یکی دهه‌های بلندترین ونج من کمال یافتم و بعدا شهر آمدیم. پدرم هم شهر آمدن. همین رو میگم، وقتی که شهر آمدید زیاد تغییرات در شما نبود؟ یعنی حفظ کردید همون شرم حیا، همون بانوی دهاتی بودن؟ و امروز آدما وقتی به شهر میآیند، مخصوصا من در نظر دارم بانوان رو، خیلی زود تغییر مییابند، تغییر حال میکنن، تغییر اندیشه میکنن. فکر میکنید این خوب است یا نه؟ اگر خوب است چرا و بد است چرا تغییر کردن در شهر تغییر یافتن؟ برای چی من تغییر نیافتم؟ اولا که پدر و مادر من انسان‌های که به اصطلاح گوییم کمونیستانی، با همون صادق و کمونیستیشان صادق بودن و مکتب حزبی خوانده بودن. پدرم رئیس یک ناحیه بود چندین وقت و مادرم همینطور. ولی مادرم در خانه بچگان که کلان شده بود بیشتر تکیه به زبان روسی میکردن و ما در همون عائله کلان میشدیم. نگاه میکردیم وقتی که در جیبان کتابمون همه کتابی روسی بود. وقتی که من قلم گرفتم و به شاعری دست زدم، پدرم خیلی نگفتن این کارو نکن. گفت این کاری تو نیست، چون که من و مادرت مثلا نمیتوانیم قبول کردن. یعنی که اونو پدری من 15 سال در جنگ، از 15 سالگی در جنگ اوکراین بود، در جنگ بزرگی وطنی 15 ساله بود همگی، به جای امکم رفته است و 15 سال دیگر اونجا موند. یعنی از جوانیش که رفته بود خیلی زبانی روسیه بلد بودن. یعنی که شعر و شاعری تاجیکی اینقدر و خودمونا نمیپذیرفتن. هرچند که من اون روز گفته بودم که در یکی در یادم اومد، گفتم که در خانه بابایی من گنج نبود، تلفن و تلویزور و شطرنج نبود، جیوان پوری کتاب بود خانه ما، چون خانه ما خانه در ونج نبود. واقعا همینطور بود. من صبح میخستم، مادرم هم میدیدم کتاب میخوند. بعد
حیران میشدم نگاه میکردم که مکتب میرفتم و میومدم که حالم کتاب میخواند کمتر بیمارتر بودن بعد میگفتن تو کتاب خون برای من خسته شدم کتاب خون اما روسیه نمیدونستم اون وقت بلد نبودم با روسی مکتبی ناحیه بود هرچند که معلمی روسی داشتیم در اون زمان میخوندم خسته میشدم خیلی اما نگاه میکنم کتابی امریکانسکه تراژدی تئودور درایزر من حالا همون کتاب حالی در خونم نگاه داشتم هم کتاب تئودور درایزر نویسنده آمریکایی بود و من هر چی که میخوندم نمیفهمیدم چی میخونم و برای که مادرم گول زدن فریب کردن زود انجام دادم میگریختم از این صفحه تا صفحه که جوی میرفتم مادرم میگفت که تو من گول نزن من میدونم و احساس میکردم که مادرم این کتابا کیها خوندگی بوده است چند بار خوندگی و وقتی که ما از خونه به خونه دیگر کوچیدیم خونه ما پوری کتاب بود آدما و روسا آمدن گفتن که همین یک ماشین میدیم کتاباتون برای موتی شکسپیر داشتیم شیلر داشتیم استندال داشتیم همینگوی همه نویسنده های غرب بودن و پدرم نداده بودن یعنی به یک ماشین یک کتابخانه عوض نکردن ماشینای گاز 24 وقتا میگفتن که ماشینای قیمت ترین و اون کتابا رو پدرم اون وقت کیم چخیل رئیس ناحیه کی بودن نمیدونم کدام واسطه اون وقتم این خیلی کتابا واسطه کتی میگرفتید این تو بر مگزین نبود از کجای افته بودن آورده بودن که من برای فرزندانم میمونم و افسوس که زندگی مجرای خودش دارد و مادرم از دنیا که رفتن دیگر کتابای ما هم پریشان شدن ولی شما قبول میکنید که همون کتابخانه همون کتابا در سرنوشت شما در تربیت شما در دانش شما نقش داشتن یا نه؟ نقش بسیار نقش داشتن میدونید من سیفی نمیدونم 4 بودم دانیل دیفو هسکو رابینزون کروزو همونا میخوندم با روسی با تاجیکی ترجمه شده بود میخوندم یعنی که هر چی که من امروز دستاورد دارم این خدمتی انا همون والدین است که با کتاب ما را مثلا من در اینجا شیرچای بودو اینجا شیرچای سیروغان بود و مردم ما باز روغن زهر میپرتاین و اینجا کتاب پدرم میگو این کارو نکن کتاب و روغن آلود میکنی یک بار شیرچای در بالای کتاب ریخت کتابی سرگذشتی صابیر بود و اینقدر دوست میداشتم از ساتی ملوغزاده استاد بعد گفتن که عجیب وقتا بود این چیزا امروز نیست همون مدیر کتابخانه 7 روز وقت میداد بعد 7 روز میگفت کتاب بیار انا که 7 روز شده است کتاب پوری روغن من هیچ کو کردن نمیتونم از ترس و برادرم گرفتن و رنگی زرد کردن کتاب خودش رنگش زرد بود که هیچی مانند نشد انا کن در همون شعوری کودکی و نورسیم من چند روز یک فاجعه گذراندم گفتم که حالی میبرم کتابا معلمم مکتب تلفن میکند مکتب با پدرم تلفن میکند نه من کتک میخورم یعنی من جنگ میکنن در خونه ما جنگ نبود این خیلی چیزا نبود گفتم که شاید پدرم من جنگ میکنن من گفتم چیکار کنم یک و خاله زرین جمال میگفتن همسایه من بود کتابا گرفتم خونهشون رفتم گفتم که خاله جان کتابو من همین خیلی کردم خیلی عذری بدتر از گناه من چیکار کنم شما هر چی گوید من میکنم بعد گفت که اون وقتا عجیب وقتا بود مثلا رومان شال می اومد شالی که از روسیه می اومد از مسکو خیلی کمیاب بود در یک ناحیه 2 تا 3 تا میدادن که یک تاش رئیس میگیری یک تاش نمیدونم خلاصه که با معلمه ها و همون مردم عادی نمیرسید که پدرت گفت که من با یک تا همین خیلی شال رومال پیدا کند من هیچی نمیگم در یگون جو خبر نمیتیم من گویو که از یگون نمیدونم از دوزخ رهانده باشم من پدرم گفتن که پدر جان یک لومور برای خوره زنی جمال پدرم احساس کردن که من چی کاری کردم و با همون رومال من یعنی که خلاص شده بودم از کتاب از افلاس کردن کتاب از کتابی که روغن آلود بود با سرگذشت صابر حالم اون کتاب دوست میدارم همین قدر کتاب شیرین است یعنی حیاتی من روزگاری من آغازش که پدر و مادر که کتابخوان بودن همون برای من تاثیر کرد مثل که زکام از شما با من میگذرد از انا همون گذشت
یعنی کتابخونه مثل یک ویروسی هست، ویروسی خوب البته که از نسل به نسل از جامعه به میگذرد. همین خونه‌تون کتاب داشته باشد. من مثلا خانه بسیاری از ثروتمندانی که امروز با اصطلاح هستن میروم، من بسیار زنهای اونو من دوست میدارن، نمیدونم به خاطر چی، به خاطر شعر باشد، به خاطر خونه‌شون دعوت میکنن، اما من میرم در دسترخوان همه چی هست اما کتاب نیست، یگان کتاب نمیبینم. فکر نمیکنید که یکی از بدبختی‌های ما شاید همین باشد؟ بعد زیق میشم، همون بازور یک خوراکم میخورم و میرم. خانه‌ای که کتاب ندارد، اصلا کتاب انسان رو به خدا نزدیک میکند. یک فاصله است که من تا خدا میروم، به نزدیک خدا میشوم و خدا بیشتر دعای منو میشنود، بیشتر مثلا صدای منو میشنود. کتابخوانی این یک چیزی عادی نیست که همین مثلا مکتب میری، معلم چیزی میگوید، معلم چیزی همونا میخونیم، اما کتابخوانی جوری دیگر است که اون در مغز انسان جوان میکند. ما بسیار میگن که فلانی از مثلا از بیماری سکته مغز گذشت و انا همون سببش چی است؟ نخواندن، سببش پرخوردن، سببش دسترخوان پرو به کتاب خوردن و خواب رفتن. اگر همون انسان بگذار دسترخوان همه پر باشد اما کتاب هم باشد، در برش در یک طرف کتاب هم باشد که همون مثلا یک بردنان شکی خورد، بعد یک قدر نوش و عیش نوش کتاب با یک بار ورق زند. کتاب نخوندن گفتید پرخوردن و همیشه خواب رفتن یک نفر مغز سکته مغزی کند، میتواند یک جامعه کتاب نخوند به سکته مغزی دچار شود. خود جامعه، بله جامعه را همیشه از روی مردمی با فرهنگش میشناسند. همین مردمی با فرهنگ هیچ وقت کوچه نمیبراید و خیابان نمیبراید و یک کس حقارت کند، یک کس تحقیر کند، مثلا میزده باشد. باز همون انسان های کتاب خوندن، یعنی خودشون از خود نشناسان مطلب دیده حق بین، حق را چی شناسد، زی خود بخبری چند. یعنی اونی که بخبر است کتاب نخونده است، او کتاب میخوند خودش میشناخت. در کوهستان این خیلی مردم میگن که خودگومه. در کوهستان چی میگن؟ یا برگم خودگوم میگوین، میگن که اینقدر وای خودگوم است. کسی که کتاب نمیخونه، اینقدر خودگومی خودگریسته است. نمیدونم، انا این کلمه کلاسیکی است در غزل‌های مثلا شاعران بزرگ، حافظ، سعدی، فانی در دیگران من این خواندم، فانی کشمیری و دیگران، لیکن در زبان ما، در کتاب ما، در ادبیات ما کم دوچار میشد. خیلی من در چند شعرم استفاده بردم که خودگوم و خودگریسته، یعنی انسانی که واقعا خودش را نمیشناسد. او انسانی که خودشناس است از این میشناسد خودش، از کتاب میشناسد. از کتاب. این آدمی با کتاب بزرگ شود، آدمی بی کتاب چو گرگ شود. گرگ تپ تیار است انسانی که کتاب نمیخواند. یعنی ببینید من برای حتی هدایت ما انسان ها خداوندم کتاب فرستاد. در واقعی که رسولان خود را میفرستاد و این که بزرگترین اختراع بشر است، این که ما را همیشه به کتاب هدایت میشه میبینیم. ما ببینید از زندگی خودتون گفتید که یک خانواده‌تون یک زندگی آرام بود، یعنی در پدرتون، در مادرتون، در خانواده آرامش میدیدید. امروز به اندیشه شما این شکست‌های اخلاقی که ما میبینیم، این بلاهایی که بر سر ما میاد در نظام خانوادگیمون، در جامعهمون، حتی در شبکه اجتماعی که وارد هستید میبینید که چقدر یک درهم برهمی است. فکر میکنید علت اینها از کجا میشه که اینقدر شاید در زمان شما این فاجعه های اخلاقی در ما وجود نداشت؟ فکر میکنید از کجا سرچشمه گرفتن و در این جامعه پیدا شدن این فاجعه های اخلاقی؟ مخصوصا منظوری من زنان و بانوان هستند. میدونید اصلا من همه وقت یک آنالیز میکنم که سبب این مادران، خواهران، دختران ما کتاب نمیخونن، بیشتر باز میروم دنبال ما خانوادهشون. یعنی در کدام خانواده، در کدام مکتب این خونده است. مثلا همین میگیرید همین وحدت، فیض آباد، آبی گرم، راغون، اون طرف قراتی، نواحی رشت و بعد درواز و اون طرف، این مردم میدونید اینو رو در شوروی ما در یک قالب میرفتیم، یک راه قطعی میرفتیم. این مکتب میخونید، بعد مکتب دانشگاه داخل میشید، بعد یگان کار میکنید، بعد شوهر میکنید، همین قطعی زندگی جریان میگیرد. اما
این فاجعه هایی که به سر مردم ما اومد از سالهای 90 بود. این در هم برهمی ها، این نشیناختن های همدیگر، مردم دل سخت شد، دلش سرد شد، هم دلش سخت شد هم سرد شد. این روی راست همه چیز دید. مثلا ما پنهان نمیکنیم همون در هم برهمی هایی که در سال 90 بین همه ما به هم اومد، او اون چندین فرسنگ ما رو قفا برد. اگر ما همون دوره شوروی می بودیم، یعنی خیلی بعد زندگیمون آزادتر می شد و همون زندگیه که نان بیمینت بود، دسترخوانی پر بود. مثلا فکر نمی کردیم امروز من کجا نان میخرم، در خانه می دونستم که یک سوم دارم نان میخرم، همین روزا زندگی من تامین است. اما امروز یکم که سببش اقتصاد است. میدونید او دخترک چقدر کتاب میخواند، میگه که من میرم اینستیتوت میرود و به پول در کار کنم. به این پول در اینستیتوت او را هیچ کی نمیگیرد. پیش کی میرود مثلا که دردی او را دوا کرده باشد، او مجبور است که شوهر کند. شوهرش هم امروز کار نیست، در مهاجرت است. این دختر در تنهایی، دختری جوان، تصور کنید که وای دیگر هیچی، وای کتاب نخونده بود. هرچی که در نقش در مغز انسان میموند در تا 5 سالگی تا 10 سالگی تا 18 سالگی است. بعدا نقش در آب است. او دیگر پروای کتاب ندارد. او تا اون روز تربیه نکرد. خونه شوهر اومد در خوش دامنم هم خیلی بدجهل است، کتاب نخونده است. یعنی من زندگی واقعی دیه را در نظر دارم. در دیه هم بسیار بسوادها هستن، ما هم قریب از دیه برآمدیم و به هر صورت میگن که یک بزرگ میگوید که زن اعجاز خداوند است. یعنی زن مثل خدا آفرنده است، فرزند می آفرد، انسان می آفرد و یعنی مقصد هدف اون گفتگی انسان چه هست؟ زنهایی که ارزش‌های معنوی و فرهنگی رو ارج می‌گذارند. معلومه ببینید یک مسئله گفتید، مسئله اقتصادی. ما یک وقت حسابم کردیم، حساب تقریبی، اگر در همین کوچه‌های شهر دوشنبه 8 مغازه کتاب فروشی باشد، در برابرش ما از رستوران غذاخوری و مغازه ها اینا بگذاریم، شاید تا 300 یا 400 مرکز های آرایشی باشد که زنان خودشون آرایش میتونن، مخصوصا برای زنان. اگر صحبت ما که به سر زنان و خانمان رفت، و این مرکز ها همیشه مزاجان خود را دارند. درست است که یک دهاتی ما مبلغ خوب ندارد، برق ندارد، دسترسی به اینترنت ندارد، ولی پایتخت شهر دوشنبه این تعیین کننده باید فرهنگ، همین گونه از فرهنگ و نظام ما باشد. و این مثلا اگر هر روز 4-5 نفر به حساب میونه 1000 نفر روزانه از این خدمت رسانی ها استفاده کنند و صدها 200 300 یا 400 سومون خود اینجا صرف کند، چرا این قشر کتاب یک کتاب نمیخرد که بعد با بچهش بخواند؟ آخه اون قشر نخونده بود. اون قشر مثلا قشر در شهر است، در شهر است و این خانواده که خانواده با اصلاح بی سواد بود و تربیه یافت و راهش یافت در زندگی، مثلا راه پولیابی یافت. و مثلا من هیچ وقت نمیروم در 100 سوم 200 سوم سرم رنگ کنم، ناخونم سرخ و سفید کنم، چون که من میدونم که من ندارم، من نمیکنم این کارو. من بس بهتر است که برای خانواده‌ام صرف میکنم. برای دختری جوان که مثلا یک راه پولیابی دارد، مثلا یک معشوق پولدار یافته است، اینا همه میدونیم. شاید و بیشتری دخترها برای چی خودشون اینقدر خوشرو میکنن؟ مثلا شوهرای تاجیکی که وقت نمیگذاره که زنش بیاد در 400 سوم سرش رنگ و بور کند و ناخونش سرخ کند و از دست وای خوراک هم نمیخورد. اینها با یک قشری هستن که اینو با کتاب هیچ دخل ندارن. یعنی حساب کتابشون جدا است. اینا حساب کتابشون جدا است. اینا را اگر از سرشون طلا ریزی کتاب نمیخونن دیگر. اینا میگن که ما نمیفهمیم، ما با چی در کار؟ اینا همون تلفنش میگیرد و تلفن بازی میکند، مثلا عاشقی میکند توسط همون تلفن. چرا این سوال دادم؟ خطر در کجاست معلم جان؟ خطر اینجا است که وقتی اینها میبینن این آرایش خود، این بد اخلاقی خود، این به فرهنگ خود به شبکه‌های اجتماعی میکشند و اون زن دهاتی، اون دختران ما، اون خواهران ما، اون خانمان ما از طریق شبکه اینا میبینن و فکر میکنن که زندگی انا همین،
فکر میکنن خوشبختی همین. شاید پشت این خوشبختی نباشد، شاید پشت این صدها غم و درد و ما میدونیم که آخرش به ناکجا است. ما چیکار کنیم معلم جان که انامین زنان خود، مادران خود و انامین زنان مثل شما صمیمی، خواهرای مثل شما صمیمی ملت تاجیک از این بلا از این وبا حفظ کنیم. با فکر شما چیکار کردن میتونیم که همون هم شرم حیاشون حفظ کنیم، هم به دستاشون کتاب تیم. چیکار باید کنیم معلم جان با فکر شما؟ من فکر میکنم یگانه راهی که اینها رو از این قبیل مردم، از این طایفه جدا میکند و مادران خوب میشوند و در دامان فرزندی نیک میپرورند، فقط رو به کتاب آوردن است. بگذار همون تلفن هم در دستش باشد. در تلفن هم چیزهای میخواندگی خیلی زیاد هستند، مثلا بجز که چیزهای فحش هستند، چیزهای آزاده، چیزهای فرهنگی، بدیهی، حکایه های خوب من میخونم، پند و نصیحت های خوب. ولی این هم با ریشه تازه باشد، اگر ریشه همون زن، ریشه همون دختر که مطهر باشد، تازه باشد، که دنبال مثلا این طایفه نرود. اگر کتاب خواند میفهمد که اون طایفه اصلا بغار میرود، به چاه میغلطد. یک روز نه مثلا اون دختری خوشرو 10 سال مثلا خوشرو است، 15 سال خوشرو است، دیگر اون زیباییش میرود با دخترای نو به نو میانه و زندگی همون دختر هیچی دیگر هیچی است. ولی علم باشد جاودانگی دارد تا آخر با هم باشد. بله، ولی دانش و علم و کتابی که زن استفاده میکند توسط این کتاب فرزندش خوب تربیت میکند. توسط ما وقتی در جوانیمون ژورنالی وای بود زنان تاجیکستان، امروزه فیروزه که اصلا نامش از ساختش نه، انمون زنان تاجیکستان بود. 100,000 عددی تعدادی نشر داشت و معلمه موجوده حکیم ورم شد، محرر بودن. ما بسیار میرفتیم، شعرامون رو چوب میکردن، ما رو از اینستیتوت از کجا گفته شعرامون هم خیلی زنی خیلی نادر، زنی خیلی به معنی به فرهنگ بودن، چوب میکردن و انا همون 100,000 در هر خانواده کوهستان بود و زنها در یک دست انمون مجله داشتن و در دست دیگر گهواره. همه مجله زنان تاجیکستان میخوان. زنها هم میدونستن که شعر چیست، ادبیات چیست، فرهنگ چیست. زنهای تا همین سالهای 90 که این ما پیر شدیم، زنهای همون سالهایی که زنهای 30 ساله بودیم، امروز ما شما حالا هم جوان هستید معلم، اندیشه جوان دارید، اندیشه تازه دارید، به پیری رسیدیم. یعنی همین و یک چیز دیگر که در همین روزی زن برای ما کوشش میکنن که یک عطر بیارن، یک مثلا کرتاوار بیارن، یک روسری بیارن. من فکر میکنم که پیشنهاد میکنم که بگذار در همین 8 ماه برای مادر یک کتاب ببینید. من گلستان رو میبینم اینجا. من وقتی که ایران روم کدام مکتبی رفتم در ایران، صنف 3 گلستان میخواند، همچون الفبایی که ما امروز میخونیم. الفبا جان الفبا میگوییم و نمیدونم چی. یک شعرم بود، شریفه دختری دانا تمام کرده الفبا را و من در 70 در اومدستم ولی اما شریفه ایجنه که مکتبت تمام کرد و من بوری در گازیت هم نویستم که گفتم التماس همین شریفه مکتب را تمام کند دیگه، تمام کند. یک کتاب خوب نویسید بیاید ما از مثلا استفاده کنیم از شاهنامه فردوسی. برای چی؟ کودکان ما نمیفهمن. نخود 7 ساله کودک نفهمد که تا جهان بود اثری آدم فراز کس نبود از راه دانش بینی، یا که این شعرهای فردوسی و حکایه های گلستان ببینید رنگ شعر. این به لهجه ما، به لهجه مردمی درواز و انج بنویسن با نثر مسجع که خیلی شیرین است. من رفتم در مکتب های همزبانای ما همین همچون الفبا میخوند. ما در اینجا شریفه دختری دانا بعد آلوچه گلی بودم، من دختری که دادم باید مکتب ما یا قطقطی راهی کرام مرغابیان میدوند. هنوز همین مرغابی 30 سال است که میدوند معلم. هنوز از 30 سال است که این مرغابی هیچ نیست که از خدی راهی کلان یک طرف شود بعد ملت کاری خودش بکند. کتاب‌های درسی ما را باید دیگر کنند. این مؤلفاشون رو میبینید فقط همدیگر سیو اینش سیو میکنند، اینش تو نمیتونی، اینش تو نمیتونی.
آخر بیاید ما برای میلت کار کنیم، بیاید ما یک چیزی خوب، برای چی ما نمیتوانیم در صنف یک دو که از حکایه های گلستان برای بچه ها بیاریم، از بوستان، از بهارستان. اینها کتاب هایی هستن که انسان می آفرن. ولی بعد وقتی میشینیم از شبکه ها میبینیم که یک صنف های یکی مثلا ژاپن این کارا کردن، صنف های دوی آمریکا این کارا کردن. آخه ما هم انسان هستیم، ما هم انسان، ما هم آدمیم، مثل اونا دو دست داریم، دو پای داریم، دو چشم داریم. تاجیکستان مطلع فرهنگ است. تاجیکستان آغاز از همین جا است. اما نمیدونم برای چی ما اینقدر بعضا کار ناشایم هستیم، بعضا دنبالی چی. من هیچ همین یعنی که انالیز کردن نمیتونم که ببینید ما همین قدر بزرگ هستیم که ما خودمان عادی میگیریم، مثلا همه ما میگیم یا بیچاره حالک میگیریم در میان دیگر ملت ها. اما ببینید وقتی که چنگیز خان کتابخانه های ما را سیزخانه کرد، اسبخانه کرد، فرهنگ تاجیک همین قدر بزرگ بود که نبیره ها و چبیره های چنگیز خان شاعر شدن. سبحان قلی خان عاجز و یک کسی نشانی، اینها شاعران بهترین فارسیگوان و مغول هستند. که من میرم مغولی شعر می نویسم یا که من فرهنگ مغولا رو قبول میکنم، ولی اونها قبول کردن. از بزرگی این فرهنگ بود، از بزرگی ما همین قدر سال مثلا دولت در سری دولت تاجیک نبود، اما دولت ما تاجیکی بود. دولت ما اندیشه تاجیکی بود، خط فارسی بود. اما محمود غزنوی آمد و نیم تاجیک بود و نیم نمیدونم خیلی از غزنه بود، ترک بود. اما این قدر نویگری در همون سال و زمان مثلا در ساحه ادبیات بهترین نمایندگان ادبیات در همون اثرها پیدا شدن. معلم من معمولا وقتم را بیشتر در قهوه‌خانه‌ها میگذارم و این وقت آخر زیاد مشاهده میکنم. گاه در کوچه ها شما را میبینم غرق اندیشه اید، چیزی رو فکر کردم میرید به یکم سمت. چیز اینجا شما را بیشتر به تشویش میارد؟ همچون یک قلمکش، یک نفری که گاه در شوراباد و گاه در بدخشان، گاه در خوجند، گاه در دوشنبه و نزدیکت به این مردم، چیز امروز شما را سخت نگران میکند؟ من میبینم خیلی نگرانی ها داره. چیز باید زودتر اصلاح شود که شما از اون وبا، اون فاجعه، اون بلا میترسید؟ همچون یک کتابخوان و نویسنده و شاعر از چی بیشتر میترسید معلم جان؟ میدونید هر سخن گفته نمیشه. یک زمانی هست که هر چی که در دلتون هست نمیتونید گفتن. واقعا نمیتونید معلم گفتن هر چی که هست. بله، من مثلا چندین بار گپ شنیدم، چندین بار مثلا زنگ های تلفنی بود که حتی از هم بلندی ها که نکنیدم این کار، شما هم خیلی آدم، شما چی به این خیلی میکنید؟ من گفتم من هیچ کار نکردم، من اندیشه‌ام میگویم که همین خیلی من میخوام در همین خیلی جامعه زندگی کنم. من از این مردمی که در کوچه ها میگردن، من یک سر و گردن بلند هستم، فهمیش من دیگر است. برای اونو مثلا میرود همون خوددوگمی کیمچی ها هستن، نمیدونم همونا میخورد برای وای هم بهترین چیز، ولی من اونا یکم که نمیخورم. دوم این که من از این خیلی چیز خوب بلند هستم، بلندتر احساس میکنم. من زندگی رو طرز دیگر میبینم. اگر شاعری که کمتر زندگی مردمت در مقصد باشد، نمیتوانید همه چیز دیدن. گریه میکنید اما در اون دیر افسوس میخورید. من ببینید در خیابان‌های وطن میگردم، خیلی فکر میبینم، بر فکر غرق فکره. بعضا میخوام که به هیچ اهمیت ندهم، بگذار وای حقارت مادر میکند. من میدونید در مسئله همین تازگی زبان که هست، امروز حقارت یک چیزی مقرری شده است به نام مادر. ببینید در سری دسترخوان حقارت میکنن. من میگم که چرا خیلی میکنی؟ با بدتر حقارت میکنند. بعد در یاد داشته باشید 30-40 سال پیش خیلی گپ نبود، من در کوچه ها حقارت نشنیده بودم. اما امروز بازار من نمیرم، برای اینکه اونجا نمیشه رفتن. با یک دختری، با یک شاعره همزبانم بازاری کاروان رفتیم و دو مرد با همراه صحبت میکنه، این صحبت عادی، اما با حقارت مادر. اون خانم ایستاد و گفتم رفتیم. من گفتم اینجا زودتر برم که شرمنده میشم. گفتم که خانم میریسا بیان رویم دیگه. گفت که حالا یک دقیقه بیست. خانم شهریه 1 دقیقه ایستو. گفت کنم هر دوش ای اوچه می نمیدونم خیلی گپای
بعد اومد و گفت که اینو همدیگرشون رو میکشن اکن. من گفتم برای چی؟ گفت که آخه وای مادر اینش حقارت کرد. بعد اینم گفتم که خستی که خوابی در این وطن این یک چیزی بهترین است. برای بعضی ها 30% مردم همه حقارت میکنند و بعد یک لحظه با همدیگر رو کنار میگیرن. این مردم ببینید ما میگویم که اینا حافظ داریم، شعر حافظ مثلا حافظه ما است، زندگی نامه ما دیوان موالد ما را حفظ میکند. رودکی میگوید که گر بر سر نفس خود امیری مرد. اینا که هیچ مرد ندیدم، به خدا هیچ مرد ندیدم در همین رودکی. ما که رودکی ارشادگاه واقعا مرد ندیدید معلم، وای بر حال ما مرد ندیدم به خدا. مردی که از روی همون گر بر سر نفس خود امیری مردی بر کور و کرر نکته نگیری مردی. ببینید در وطن همینا، در وطن همین بزرگا که سرگی یسینین یک شاعری خیلی سرخوش بود، همیشه مای میزد، خیلی شاعر روسیه. بعد اما میگفت که وطن نیلگون فردوسی، من وطن نیلگون فردوسی رو در شعرهایش باید ببینم. و اون وقتا که ایران با روسیه اینقدر مناسبت خوب نداشتن، سالهای سالهای 33 بود، ایادم رفته است، خیلی همون پیش از جنگ بزرگ وطنی بود. بعد میگن که من یک شرط میمونم که من کاری شما شعری خیلی نویسم من وطن فردوسی برین. وقتی که ایران میروم از من میپرسن که تو شاهنامه میخونی، شما شاهنامه میخونید میفهمید؟ و میگم برای چی ما باید نفهمیم؟ میگه بخشش ما نمیفهمیم. چرا نمیفهمید؟ یعنی زبان فردوسی زبان تاجیکی است که ما اون جای اون فهمه است. مثلا 200 مرد جنگی به 100,000 یعنی که چند تا همین پوره های دارد که ایوه شاه محمود کشورکشای و چیزای خوبه دارد که کودک سیویه که ما میفهمدم اونه. و امروز پس برای چی ما همین وطن بیگانه ها به خاطر فردوسی ما، به خاطر مثلا رودکی ما دوست میدارن یا که همون حیات آلمانی. اما ما خودمون یک بار کتاب نمیگردونیم که رودکی چی گفته است. و رودکی یک شعر داره، یک ربایی دارد که من خیال میکنم که امروز در اتفاقی نویسنده ها است و برای امروزه انمین اونهایی که نمیخونند کتاب و دست نمیگیرن گفته است. رودکی میگوید که در رهگذر باد چراغی که تو راست، ترسم که بمیرد از فراغی که تو راست، بوی جگری سوخته عالم بگرفت، بوی جگری سوخته عالم بگرفت، گر نشنیدی زهی دماغی که تو راست. یعنی این روزه گپ است. ببینید چقدر نویگری خوش، چقدر گزارش شد، ولی مردم محال نمیفهمن. هنوزم خوبن. این رودکی در عصر 10 گفته است، عصر 21 ده مال ما هستین. این هشدار میدهد که تو مادری، تو زنی، تو مثلا جوان مردی کتاب خون. نه کتاب نخونی کجا میری؟ یک جایی سربسته کویر همیشه راحت کورگیری هست، نمیشه. ما به این نظریم که چرا معلم از زنان و مادران در این برنامه زیادتر گفته استادیم، بسیار به این نظر هستند که اگر رفت مادران اصلاح شدن، مادر کتاب خوان شد و خواهران و دختران، بعداً تغییرات در جامعه شروع می شود و یک نسل خوب به ویان میرسد. اگر میگن مادر که نخواند نمیتوند فرزند درست کتاب خوان باشد. درست است که اینجا شما گفتید که عیب مردم هستند که کم توجهی میکنند، یا گفتید که مردی رو ندیدید که بر سر نفس خودش امیر باشد. بله من قبول دارم که اینجا مردم گناهگار هستند، ولی بسیار هم برای ما دردآور است که حتی ما در این برنامه خودمون یک آمار گرفتیم که 80% بیننده های برنامه مردا هستند دیده از زنها، و با این موزیق میشیم که یعنی چرا بی توجه نسبت کتاب مادران و خواهران. ببینید ما امروز نمیتوانیم سر به سر اما 80% که شما گفتید ما دانشمند یعنی کتاب خوان کنیم. این خیلی مشکل است، این چیزی نمیشدنی است، یعنی که ما با مقصدمون هم نمیرسیم. ولی میدونید من چی خوشنود میکند؟ از اون خوشنودم که من چند سال باز از روزی که فروغ صبحی دانایی در تاجیکستان
ҷараён дорад. Ман як гурӯҳ талабаҳо дорам ки ҳар сол якта дуташ баранда мешавад дар ҳамин озмуни фурӯғ. бовар кунед ман бисёр хурсанд мешавам ки ҳамин аз синфи 4 ин тараф ман талабаҳо дорам то синфи 11 бачаҳое ҳастанд аз як оила ки шоҳномаи аз ёд медорад. дар фурӯғ модараш иштирок мекунад аз тарафи занҳо, падараш иштирок мекунад, худаш апаш хоҳараш студент ҳастанд иштирок мекунанд, талаба ҳастанд, 5 кас як хонавода. амин омил хонаводагӣ хеле муҳим аст маълимана. бале ман мегӯям ки муҷтабо ном дорад, хеле шоҳномая мехонад. ман ҳайрон мешавам аз оғоз ки медонад биноҳои обод гардан хароб то охирон. тасаввур кунед ки вай 60,000 байт бошад, 60,000 байт, яъне як байт ду мисрааш чанд назор мешавад? 120,000 мисра. 120,000 муҷтабои ман исроҳим аз мактаби 93 ҳастанд ки аз ёд медонанд. дар бораи амин вазъи иқтисодӣ гуфтед, шумо дар бораи вазъи иқтисодӣ гуфтед. як гурӯҳ аз муҳоҷироне ки дар Русия, Амрико, Олмон ҳастанд ва муқимӣ зиндагӣ мекунанд, як ҷолибиш ин аст ки оно барои бачаҳошон аз Тоҷикистон китоб фармоиш метиҳанд ба хотири забон, ба хотири фарҳанги худмон омӯхтан. ва як чиз дигар баръакс дар ин ҷо рух медиҳад. аксар ки ба хонаводаҳошон шояд солона 50,000 аз 50,000 сомон то 100,000 сомон пул мефиристанд барои хонаводаҳошон ва ин ҳамсарошон меянд бозор, ҳамон чизои ниёзи аввалия мехаранд, либос мехаранд, хӯрок мехаранд. ва ба чанд нафараш ман суҳбат кардам, онҳо намешавад ки дар ҳамин 500 сомонаш, 200 сомонаш, 300 сомонаш як китобҳои лозимиро барои ҳам кӯдакошон бихаранд. чаро дар фикри ҳамоно намешавад ин ҷоё ки меги намерасад? ин намешавад, барои он ки вай хонум аллакай ҳама хел тарбия ёфтааст. вай масалан як куртаи қимата аз 100 китоби масалан Саъдии, Ҳофизу намедонам аз ҳамаи амин адибони тоҷик баландтар медонад. вай завқи фаҳмишаш ҳамин қадар аст. вай завқ вай чӣ хел мекунед? вай мегӯяд ки ман китоби тара чӣ кор мекунам? ман як куртапӯшу ман маърака мерам, мерам. инам хеле ҷавоб метиҳад. ин хеле мушкил аст. мо барои ҳамин чӣ ман баргаштам ба фурӯғ, чунки духтараи ҳозир ина фурӯғ 5 сол ҳаст, духтаро аллакай курси 5 ҳастанд. бисёр ино ҳатто порсол ман дар як ҷо ҳакамот, дар раиси ҳакамот будам. ана ҳамин аз як ноҳия дар як номинатсия 1000 кас иштирок мекунад ва ман бояд аз он 1000 кас 10 кас гирам. бубинед ғалберда мебезем ин бачаҳоя, духтаро бачаҳоя азоб мекашанд, гирия мекунанд, аммо мехонанд ва хушнудии ман он аст ки намино масалан шавҳар кунад, ин духтарак ҳаргиз намегузорад, яъни имрӯз ино ҳамаш арӯсанд. шавҳар кунад намегузорад ки фарзандаш бесавод бошад. азизам, вақте ки ҳамин дар аввали соли моҳи феврал мо қарор додем, дар ҳамин охирои феврал вақте ки Русия ба Украина ҳамла кард, як ҳодисаи аҷиба мо дар китобхона мушоҳида кардем. ҳамин занҳои рус, бисёр занҳои ҷавон, инҳо бисёр меомаданд китобхона барои кӯдакошон китоб мехариданд. ман ба онҳо суол мекардам, мегуфтам шумо дар ин вазъият қарор дорем, вазъияти ҷангӣ аст, шумо худатон ин ҷо омадед муҳоҷир ва чаро китоб мехаред? онҳо мегуфтанд танҳо роҳи наҷот ва танҳо роҳи пешрафти мо ин аст ки фарзандони мо китоб хонанд. мо ба ин кор надорем ки вазъият чӣ гуна сурат мегирад, вале насли баъдинаи мо бо беҳтару қавитар бошад. ва ман тааҷҷуб мекардам ба андешаи ино ки чӣ қадар андешаи ин хонумони ҷавон, ин занҳои ҷавон ки дар ҳолати як ҷанг, як буҳрон қарор доранд, вале талош доранд ки кӯдакои хурдсолашон китоб бихонанд ва ҳар гуна китобчаҳо барои он мехариданд. ва мегуфтам кош рӯзе фаро бирасад ки занҳои мо ҳам, хоҳарони мо ҳам, модарони мо ҳам ба хотири баромадан аз ҳамин буҳронҳо моро ба самти илм, дониш ва китоб баранд. маълими азиз, мо вақте китоб, дониш мегӯем, ҳатман намегӯем ба сар то бегӯем мардум китоб бихонанд. манзур он аст ки дар андешашон таҳаввул беҷод шавад. ҳамин хеле маълима ҷон, дар фикршон шумо чӣ назар доред бедор шавад я тағйирот дар зиндагишон сурат бигирад? медонед инҷа бори дигар мегӯям ҳарчи гуфта намешавад. масалан бубинед кадом гурӯҳи занҳо китоб камтар мехонад? гурӯҳи занҳои кӯҳистон масалан кам мехонад. ин ҳамин ҷавон духтарош имрӯз ки фурӯғ пайдо шуду оғоз кардан, мо иноро падару модар мо бештар ба гуфтаи падару модар гӯш мекунем. яъне хурофот
که با دین با اسلام هیچی داخل ندارد همون سریمون پر میکنن. من همسایه‌مون مثلا همسایه‌مون میگفتن که ات خوندن چیکار میکنی شود میته میرای هیچ کی جون میرای اگه اون دوشنبه پنجشنبه گپ نیست خون وای در مغز همون دخترک میچکنن که اینا خیلی من سیفیدا تموم میکنم شو میکنم میرم تمام من باید خدمت خوشدامانه کنم خدمت شوهر کنم رسالت اصلیش در همون میبینن چون که وای میگه که شو نکنید سر لیچ میگردی یا نه مثلا گسه های پریشان میگردی او بال است در فردا روز قیامت در دوزخ میسوزی ما رو هم خیلی میگفتن هم خیلی فتوا میدادن اما من که کتاب میخوندم بیبیم هم خیلی میگفت بیبیم مادر کلام خیلی انسانی بودن لیکن فقط تاکید میکردن که اینا مثلا نخونید سر لیچ نگردید اینستیتوت نروید شوهر کردن در کار خانه‌تون آباد کردن در کار یعنی که اینها دنبال زندگی خانوادگی میروند بعد دختر فرزندم تولد میکند و همه خیلی راه میبرد اما ببینید در شمال اینقدر در شمال تاجیکستان طرز دیگر است اونا آزادتر هستند اونا رو هیچ کس فتوا نمیدهد شود میتیم پگه شود میتیم پس پگه شود میتیم اونا بچه حالا که آمار طلاق هم به حد زیاد است و اون دختر به سود دیگر چیکار میکنن ما نمیدونیم که آینده اون چی میشه انا همون میگیرد اون بچه میرود مهاجرت میرود این دختره که بیچاره توکای خدمت میکند مجبور میشود که یک جنجال بین خانواده برخیزد دخترم میخواد که نوازشگر شوهرش در پیشش باشد توکای وای مثلا انتظاری میکشد و دختر بی سواد است دختر خواندگی نیست و مادرش گفت که تو باید شوهر کنی دیگر بر میکردد با خانه مادرشو باز به همون یعنی واقعا در یک بلو در یک فاجعه قرار داریم از این حادثه فاجعه خیلی مشکل است این فاجعه مثلا اگر ما راستش گوییم پگه ما را حکم به قتل میکنن که تو مثلا این خیلی گفتی برای همین خودی زنهای ما هم دخترها لازم هستن از جنسی زنانه که اونو حتمی باید داشته باشیم مثلا در فرودگاه ها وقتی یک زنهای ما رو معاینه میکنه حتما باید زن باشد و بسیار جایها هستن که اونجا حتما باید زن کار کنند اگر اینا نخونند دانش نگیرن بعد این دانشگاه نه پگه همون انسان‌هایی که مانع میشن پس زنای اونا را کی باید معاینه کند زنای اونا را کی درمان کنه ببینم این چیز خب لیکن معلم از یک طرف دیگر شما قبول دارید که این ببندوباری ها هم همین بی‌حیایی هم شاید باعث میگردد که مردم بترسند چون اون فضایی که ما در شبکه‌های اجتماعی میبینیم و با اون درجه که ما گفتیم که یک گروه حساب باشن شاید جدا باشد به این حد که اومدن شاید این شرقیانه باشد این حیا باشد که پدر و مادران خوف دارن چون در این اینترنت ها این خبرها را میخوانند نمیشد که اول اینجا درست کنه باشد عمومی مردم بیاد خوانند اینجا چی است معلم نه ببینید که دخترها اگر عقل تمیز داشته باشد اگر تربیت خوبی خانوادگی گرفته باشد اگر کتاب خوانده باشد اگر شرم و حیا را داروگی خود ثروت خود داند و هیچ وقت مثلا دنبال این طایفه نمیرود و پدرش البته پدر نصیحتی پدر را گرفتن در کار لیکن نه همه وقت پدران ما مثلا کوشش میکنن که مثال شما گفتید دکتر باشد انجینیر باشد نه اینا نمیخواهند همین که مردم ما سرگپ هستیم برای همین شاید همه مشاوریم همین دختر یک کس یک جو سری لجبینن یک با یک جوانی همکورسش صحبت کن خبر میرود که انا دختره در کوچه های دوشنبه و مرد در یک دهه زندگی میکند و ننگ میدوند آر میدوند ناموس میدوند از همین خاطر دخترش نمیگذارد که میگه تستر شکر نرود در همین حالت چیکار باید کنیم معلم جان که یک فضای درستی اخلاقی بریم تا هیچ کس نترسد برای خواندن دخترش در دانشگاه ما امروز باید این یکم که در این مکتب خویی که میخوانن از دخترها رو با تربیت خوب معلم استادای مکتب شاگردانشون نقض تربیت کنن مثلا همون رو با کتاب بیارن کتاب خونن نصیحت کنن مثلا گویان که تو با همین بیسوادی تیش کجا نمیری مثلا خیلی رفتی همون چی دوره گفتم خونه شوهر بعد شوهر میرود با تو میمونی مثلا سواد داشته باشی اقلا آموزشگاه طبی یا معلمی خونده باشی یک جا رفته معلمی کار میکنی روزت میبری خیلی کشورهای اسلامی هستن به مثل ایران و پاکستان نمیدونم دیگر جا که سر تا سر مردم میخونند با رعایت سطرش با رعایت حجابش با رعایت حیاش معلومه چون بر آخر برنامه نزدیک شدم میبینم که یک کتابی هم به برنامه آوردید و ما بخشش که صحبتتون اینقدر شیرین بود که چیز از ایجادات خودتون نپرسیدیم و اگر دوست دارید یک چیز از ایجادات خودتون
بخوانید و سپس یک پیام یک اندیشه به برنامه کتابخوان داشته باشید، صحبت رو بعد این به انجام برسونیم. باشد. ما در خصوص درباره زن صحبت کردیم. یک سری زن گفته بودم چشم زن عالم منور می کند، زلف زن عالم معطر می کند، حرف زن چون شهد از گل می چکد، زندگی را شیر و شکر می کند، شام را پر از نوای روشنی، علی شیرین مادر می کند. هر که می گیرد دعای مادران، نوش روز آب کوثر می کند. پیک پیروزی است در پیغام زن، مرد را زور و مظفر می کند. خاک بر سر می کند زن خویش را، مرد را تا تاج بر سر می کند. هر مسلمانی نداند قدر زن، خویش را بی شبهه کافر می کند. هر که گردد از سر زن یک سفر، 40 طواف حج اکبر می کند. سلامت باشید معلمه جان. و در آخر این صحبتتون رو برای زنان و مادران و دعوت به کتابخوانی و کاش روز فرا برسد که مادران و خواهران ما سراسر رو به کتاب بیارن تا تغییر در اخلاق ما در جامعه و پیشرفت نایل بگردیم. شما بگویید، صحبتتون رو خلاصه کنید و ما برنامه رو به انجام برسونیم. باشد. من از همه مادران، زنان، بانوانی زیبای تاجیکستان که من هر وقتی که در خارج کشور میگن که چقدر زنهای زیبا هست در تاجیکستان، اینقدر رنگ دوست میدارن، چون کرته های ما زرد است، سرخ است، سبز است، اما کرته های دیگرات کجا میره فقط سیاه سفید. و انا همین رنگارنگی زنهای تاجیکستان باید اندیشه هایشان هم رنگارنگ باشد. باید دانن که من یه جا گفتم که بشارت از تباری من کتاب است، گلی اول بهاری من کتاب است، نباشد شاهنامه چون گدایم، شکوه و افتخاری من کتاب است. یگانه افتخاری که امروز خداوند برای ما ارزانی می‌دارد همین دانش است. همین دانش است که ما دخترامون جنس زنی ما باید بهترین باشد، تاجیکستان بهترین باشد، تا مردم بیگانه نگویند که زنهای اونجا بد اخلاق هستند، بد خلق هستند، تا گویند که چقدر زنهایی با سواد دارند. تماشاگران برنامه کتابخوانی رو گفتن هستم، مخصوصا مادران که در فروشگاه کتاب تاجیکستان تربیت گفتنی هم خیلی کتابچه است که این نوشته عنایت خان دهلوی است، در ترجمه یونس یوسفی سال 2021 نشر شده است. این کتابچه شیرخوارگی، کودکی، نورسی و جوانی را در بر میگیرد و خیلی یک کتاب آموزنده است. من فکر میکنم از حدود 100 صفحه است و اون قدر کتاب بزرگ هم نیست. اگر دسترس کردید بخونید، برای فرزندانتون، برای خانواده‌تون، مخصوصا مادران اگر این رو بخونند و در عمل تطبیق کنند برای فرزندانشون، من فکر میکنم یک کار خیلی خیلی خوب میشود. و یک چیز دیگر در این برنامه باز ما با مادران، خواهران خود توصیه دادنی هستیم کتاب گلستان رو. فکر نکنید که این کتاب گلستان و مثنوی و شاهنامه اینا مال مردان هستن، اینا برای زنان هم هستن و شما میتونید این گلستان مصور رو اونهایی که حداقل تا صنف 10-11 خوندید و میتوانید خونده، هر روز یک حکایه از این گلستان برای فرزندانتون بخونید، همراه با آنها بخونید و ببینید که چقدر در اخلاق و اندیشه فرزندانتون خودتون دیگرگونی به وجود میاد. و در برنامه ما بودن شهریه احتمزاد. بار دیگر با برنامه خوش آمدید. این برنامه کتابخوان بود. تا برنامه آینده در حفظ و پناه خدا باشید. خدا یار و یاورتون.